مخزن یگانه معلومات فروش مواد سوخت کمیته انداز تاجیکستان که به طور الکترونی کامپیوتری پیش برده میشد الکی به کار شروع کرده است. به طور کمیته انداز تاجیکستان به ما خبر داد از 1441 عدد نقطه فروش مواد سوخت تاجیکستان 455 عدد آن الکی به کار شروع کردند و هر لیتر مواد سوختی که به فروش داده می شود اون معلومات به طور اتوماتیکی و مستقیما به کمیته انداز میرسد. این اقدام از طرف حکومت تاجیکستان گرفته شده است و کمیته انداز تاجیکستان همراه با شرکت فراز پرداخت این کار را انجام داده سازند. طور نمایندگان کمیته انداز تاجیکستان در صحبت حضوری به رادیو آزادی گفتند این به خاطر شفافیت فعالیت نقطه های فروش مواد سوخت در تاجیکستان می باشد و در صورتی که حتی اگر 1 لیتر بنزین به فروش گذاشته می نتیجه این معلومات مستقیما به کمیته انداز میرسد. بر اساس یک تندری که کمیته انداز اعلان نمود در سال گذشته شرکت فراز پرداخت پیروز شد، طوری که در کمیته انداز تاجیکستان به ما خبر دادن به خاطر آنکه فراز پرداخت این کارهای زیادی هم مبلغ و هم فناوری که انجام داده است اکنون به خاطر برگرداندن این پرداخت خود از هر لیتر بنزین یا مواد سوخت دیگری که صرف می شود از این حساب 0.8 یا 10 درم به حساب فراز پرداخت انتقال داده می شود. طور مسئولان نقطه های فروش مواد سوخت در صحبت با ما گفتند این 10 درمی که به کیسه فراز پرداخت روانه کرده می شود حتما بر بالای نرخ اصلی مواد سوخت گذاشته می شود و حتما این مسئله به کیسه خریداران بیشتر تاثیر می کند. برای ما بهترش که 10 درم ارزان شود. و این ناراضگی ها نیست تا درجه چنین به نظر می آورد که شاید به کند صورت گرفتن جریان عملی شدن این مخزن یگانه تأثیر منفی رساند.